من با یه قلم‌موی زبان گفتگو من همونجور که گفتم از پایین به بالا، از بالا به پایین. تیرگی مطلق اینجا میشه از یه قلم استفاده کرد، یعنی من از مدل استفاده میکنم که این سیاهی کامل به من بده. محوش میکنم به سمت بالا، چون سمت پایینمون دقت کرده باشیم زبونمون اون سایه تیرگی رو زیاد نداره، ولی بالا چرا میتونیم ببریم تو لبش. باید مواظب بشیم تو دندونامون نبریم. قلم و صفرمون رو برمی‌داریم، دوباره خط لب بالا قلم می‌کشیم پاک نشه. بس جزئیات لب پایین رو می‌دارم. چه دندونام میشن کمرنگ شده، خطش گم نکنم میکشم. بشه دقت کنیم خطوط خط لب به بالامون ببین چقدر زیاده، پس ما همینا رو نسبت بکنیم.
من با همین میوه پر میکنم سیاهش، ولی نسبت به خطوط اصلیم باید کمرنگ تر بشه. میخوام بافت لب رو بهم. اصلی و محوشون میکنم و یه سایه کلی میکنم.